امروز من یک شعر دولت سفر با عنوان مرنجان شاعر را قرائت میکنم. استاد بازار با الهام از همین شعر دولت سفر شعری گفته بودند شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. و منظور دولت از این شعر البته تنها شاعر نیست، تمام ایجادکاران اصیل است. و مسلم است که نه هر ناظم شاعر است، تمام ایجادکار اصیل شاعر است و شاعرانه زندگی می کند. از این رو مرنجان شاعر را که بر دوش دلش بار مراد و رنج غم دارد، خط پیراهه ایجاد او از گریه نم دارد، خط پیراهه ایجاد او از گریه نم دارد. زی دور رودکی از ناسپاسی ها، زی بی قدری فردوسی علم دارد. مرنجانید شاعر را که او پرورده رنج است، و کوه آبرو و اعتبار ملتش گنج است. و او آینه اسکندری دارد، رسالت زاده است و رفعت پیغمبری دارد. به شعرش پند و حکمت‌های عهد داوری دارد. کسی در آتش ناموس چون شاعر نمی سوزد، فقط شاعر به چشم دل به هر پست و بلندی دیده می دوزد. به شعرش در دل هر نامراد شعله امید افروزد. چو شاعر هیچ کس همسنگ ملت نیست، چو شاعر هیچ کس در ننگ ملت نیست. مرنجانید شاعر را که آهش با دلی رنجیده طغیان است، به جانش شور و عصیان است. به مشکل راه آسان است، اگر رنجد به گوشش هرچی میگویید، اگر رنجد به گوشش هرچی گویید از کلام مهر هذیان است. همان قومی که بر فرق هلالی سنگ باران کرد، به گوریستانشان بر نامشان هر ره گذر سنگی ملامت افکند هر دم. به پشت شانه عینی همان قوم شفق از خون او افروخت، زیتابش تازیانه سوخت. همان 75 تازیانه 775 ضرب لعنت شد به نام 770 پشت قوم دور از سود. مرنجانید شاعر را. اگر شاعر برنجد، رنج او طوفان تاریخ است. اگر شاعر برنجد، رنج او چون آتش بر جان تاریخ است. از آن جبر و جفاها الحذر گوید، به گوش شاعران حرفی ظفر گوید، که مرغ طبعشان پروازها دارد. همه انجام عمر شاعران آغازها دارد.
و دل سرمنشه سوز و گداز و سازها دارد. کنون هم در فضای پشت و تل روحی سرگردان تغرل به امیدی گریبانگیری قاتل گشت معطل. زیابی چشمه ناصیر همه شارد، کنون هم عشقهای ناصر خسرو که گویا به خاک نرم گفتارش و پندارش برفتارش و جای گندمو پاشید تخم جو. به شاعر از همه قیمت ره و دنیای ایجاد است، برایش مهربانی و نوازش ملک آباد است. قفس مرگ است و بندی حسرت و درد حلقه دار است که شاعر مرغ آزاد است. میازارید شاعر را، مرنجانید شاعر را، مگریانید شاعر را که اشکی دیده او اشکی سوزان است و اشکی دیدهش از گریه جان است و بندد داغ او بر دامن تاریخ و هر بیگانه بیند اگر بر حال ملت سخت میخندد. مرنجانید شاعر را، مرنجانید شاعر را.